شروع میکنیم. موضوع درس امروز ما پلمونری امبولی است. پلمونری امبولی یا آمبولی ریوی. خواهد در مورد پلمونری امبولی یا آمبولی ریوی باید بگیم که چند وقت مهم است. اول یک مشکل سیستم چی است؟ تنفسی. چی مشکل ایجاد میشه؟ مشکل عمده ای است که اولیه ریوی توسط یا ترومبوز بسیار کم روی که توسط چی مسئول میشه؟ آمبولی. اول ترومبوز چیست؟ ترومبوز آمده در سر قبلی خوندیم یک کتله چی است؟ جامد. از چی ساخته شده؟ از حجرات خون، محتویات خون و به جدار اولیه چی کده؟ چسبیدن. یک حالت. ولی آن ما وقتی که در مورد امبولی گپ میزنیم، آمبولی تعریفش چیست؟ یک ماده جامد، مایع و یا چی؟ که وارد اولیه ریوی شده، از رسیدن خون برای چی میکنه؟ جلوگیری میکنه. خب کدام خون نمی ما که برای برسه؟ خون پاکه یا خون ناپاکه؟ آفرین. وظیفه ریه نمی است که خون ناپاک تصفیه کنه. ایناله وقتی که خون ناپاک برش نرسید که توسط ریه تصفیه شود، در الویول‌های ریه اکسیژن نصب شود در بالای خون و کربن دی اکساید اطراح شود. نتیجه ای است که تبادل گازها چی میشه؟ خب خیلی بسید آمبولی ریوی یا پلمونری امبولیزم ما باید یاد ما باشه یک مشکل تنفسی. چی مشکل ایجاد میشه؟ مشکل عمدهش اینمیست که انسداد ایجاد میشه. در کجا؟ در اولیه ریوی. در کدام قسمت در اولیه ریوی؟ اگر پرسان کنه از شما آمبولی ریه یا شریان ایجاد میشه یا ولی چی میگه؟ آمبولی ریوی شریان بد میکنه. چرا دکتر صاحب؟ ببینید قلب راست خون چی میکنه؟ و کجا پمپ میکنه؟ و شش توسط کدام ساختمان؟ آفرین پلمونری آرتری. دکتر وقتی که یک آمبولی بیاره به قلب راست، یعنی به قلب راست آمد، این آمبولی بسته میکنه چی را؟ شریان. خب خیلی دکتر صاحب متوجه باشین، ما میگیم که آمبولی ریوی یک انسداد است توسط یک ماده جامد، مایع، گاز. شریان ریوی چی میشه؟ مسدود میشه. وظیفه شریان ریوی بود که خون ناپاک، خون کربن دی اکساید داره برای انتقال بده جهت تصفیه شدن. بندش این مسیر از رسیدن خون به قلب و ریه چی میکنه؟ جلوگیری میکنه. میتونه یک عواقب خطرناک و وخیم داشته باشه و حتی سبب مرگ های آنی هم شود. ما شما در مورد مرگ آنی در پاتولوژی گپ زدیم. خدا کسی میگه اگر از شما پرسان کنه که علت این آمبولی چیست اکثرا؟ ما گفتیم ماده جامد، مایع، گاز و دوران جریان خون و طرف ریه بند کنه. عمده ترین علتش رو کسی DVT است. DVT مخابط چی است؟ ترومبوز عمیقه اکثرا در کجا ایجاد میشه؟ اطراف قلبی یا اطراف سفلی؟ در 80% واقعات علتش ترومبوزی است که از اطراف سفلی جدا شده آمده به قلب راست، از قلب راست که میبره شریان ریوی چی میکنه؟ علت عمده پلمونری امبولیزم واقع دیویتی است. بله بعضی از علتهای دیگه هم میتونه داشته باشه. مثلا یکی از علتهای دیگه ایشان که میتونه داشته باشه این است که ترومبوز از اطراف سفلی منشأ نمیگیره، از قسمت حوصله منشأ میگیره. یادت امکان داره یا در بعضی از اوقات هیچ ماده جامد نمیباشه، ماده مایع میباشه. مثلا کدام ماده مایع میتونه که وارد شود؟ مایع امنیوتیک فلوید اگه پیش خانم حامله وارد دوران شود وریدهای انتقال میتن به کجا؟ به قلب راست. یک انسداد ایجاد میتونه در شریان ریوی یا میتونه گازات باشه ولی کمتر است. در پاتولوژی دوام میتونه نکنیم زیاد گپ نمیزنیم. مهمترین علتی که
زمینه را برای ایجاد پلمونری امبولیزم مساعد میسازه DVT، قسمی که شما در سلاید میبینید. دیپ وینوس ترومبوزس در 80% واقعات علت آمبولیری است، 1% بسیار بالا. فیمورال وین هر چقدر بالا میین کم میشه، ولی جالبی از دکتر صاحب که بعض از اوقات میتونه امبولی از کجا منشأ بگیره؟ از خود اوزین، از بطین راست، از بطین اوزین راست. شما اینجا رو ببینید، این رایت اتریوم، رایت. بعضی از اوقات مثلا در مورد پاتولوژی گپ میزنیم، بعضی از اوقات یک ترومبوز در داخل قلب راست ممکن ایجاد شود. اینمی ترومبوز از قلب راست هم وقتی که آزاد شود میتونه پلمونری آرتری چی کنه؟ بسته کنه. زمینه مساعد شود بر کدام واقع؟ آمبولی دیگه. خب خلاص باشد تا اینجا چند گپ عمده که یاد گرفتیم. اولین گپ عمده تعریف آمبولی دیگه است. آمبولی دیگه گفتیم که انسداد شیردان ریوی توسط یک ماده مایع، جامد یا گاز. عمده‌ترین علت انسدادش چی بود؟ DVT، دیپ وینوس ترومبوزیس، 80% واقعات. ولی فهمیدیم دیگه علت ها میتونه داشته باشن. مثلا ترومبوز وریدهای عضله، ترومبوزی که از اوزین یا بطین راست جدا شده باشه، یا حتی مایع به نام چی؟ مایع امنیوتیک. ایربان آیا شم میتونه سبب بند شویه شود؟ چی وقت؟ برای در ترزیز، چرا در ترزیز شم آزاد میشن؟ و کجا سبب برسه شم آزاد میشن؟ برای استخوان. وقتی که استخوان کسر کرد شما میفهمید در مغز استخوان‌های ما وقتی که سن زیاد شده میره مقدار شم زیاد میشه. استخوان که کسر کرد یکی پیش هم میتونه دارای در دوران و سبب ایجاد پلمونری امبولیزم شود. حتی یک واقعه انتانی ایران باید یادتان باشه، میتونه در اینجا پرسان کنه شیستوزومیازیس یک انتان است. بعد از اوقات واقعات مالگننسی هم میتونن، ولی مهمترینش باز همونمون DVT است، دیپ وینوس ترومبوز. درسته. عوامل خطر، کدام فاکتورها زمینه ساز هستند برای ایجاد پلمونری امبولیزم؟ درسته. ما ریسک فاکتورها را به دو گروه تقسیم میکنیم. یک تعداد ریسک فاکتورها مربوط کی است؟ میزبان. مثلا سن، خطر پلمونری امبولیزم در سن بالا زیاد است یا سن پایین؟ بلند. خلاص یک مثلا سن. موضوع دیگه حاملگی است. حاملگی خانمایی که حمل میگیرن به خاطر که سویه هورمون به نام استروژن پیششان زیاد میشه. ما شما در نسایی خواندیم استروژن فاکتورهای تأثیری زیاد میکنه یا فاکتورهای تأثیری کم میکنه؟ زیاد میکنه. وقتی که فاکتورهای تأثیری زیاد شد خطر تشکل ترومبوز و امبولی چی میشه؟ زیاد میشه. این باید در نظر بگیریم. دکتر صاحب کسایی که واریکوز وین دارن، واریکوز وین چی مانا؟ بالا واریکوز وین، واریدها به شکل غیر نرمال معود شده، متوسع شده، واضح است که جریان خون در اونجا مختل میشه، زمینه برای چی مساعد میشه؟ ترومبوز. این ترومبوز میتونه به چی تبدیل شوه؟ آمبولی. دکتر صاحب موضوع دیگه تحرکیت است. اگر حرکت ما زیاد باشه خطر ترومبوز و امبولی زیاد است یا کم باشه؟ کم باشه. برای کسایی که مثلا فکر کنید که مصاب فلج شدن، استروک داده، حال فلج است، هیچ چور خوردن نمیتونه، خطر ترومبوز و امبولی چیزی زیاد. یا کسایی که عملیات‌های بزرگ شدن، مثلا عملیاتی که در استخوان حوصله شده، کسر موجود بوده در حوصله، حال حوصله مریض تثبیت شده، مریض بر طولانی مدت در بستر از شور خوردن نمیتونه، خطر از این که پیشی مریض واقع ترومبوز امبولیزم زیاد شود، خصوصا واقع امبولی روی فوق‌العاده چی میشه؟ افزایش پیدا میکنه. مسئله دیگه دکتر شیخ، هورمون به نام استروژن در موردش گپ زدیم بیشتر. استروژن، خانمایی که حمل ندارن ولی استروژن میگیرن. در حکومت پیش اگه یادتان مانده باشه در تلویزیون نشان میداد که خانم میخواد چی؟ یک شوهر و خانم خود دوا توفه میبرن. دوای خوشی. ایش فقط بوی که دوا نیست، فقط یک خوراکی عادی است، میوه است بخور. استروژنی که در ترکیب OCP یا اورال کانتراسپتیو وجود داره، ما گفتیم افزایش میده مقدار فاکتورهای تأثیری را. فاکتورهای تأثیری که زیاد شد، حلقه میشه خود. حلقه شد، اول دیپ وینوس ترومبوز ایجاد میشه،
باز اینکه جدا شد و چی تبدیل میشه؟ آمبولی بازی است که از وریدها جمع میشن و قلب طرف راست میره و کجا پمپ میکنن؟ پلمونری آرتری مسدود میشن و حتی خطر مرگ‌های آتی. خب در پالوش اسموکینگ داشته پشت میخوطی های سیگارت دیده باشه نوشته است که اسموکینگ هلت و راه‌های مختلف اسموکینگ ما را میکشن. این که در ترکیبش دیگه موادی است که زمینه رو بر واقعات سرطانی مساعد میسازه و سرش گپ نمیزنیم. ببینید اسموکینگ سیگارت در ترکیب خود یک مقدار نیکوتین داره. نیکوتین تأثیرش چی است؟ نیکوتین سبب چسبیدن صفحات دمویه میشه. وقتی که صفحات دمویه چسبید چطور گپ هست؟ زمینه مساعد میشه برای چی؟ ترومبوز میتونه جدا شوه و چی تبدیل شوه؟ آمبولی. بلا یا کسایی که فامیلی هیستوری دارن، تاریخچه فامیلی دارن یا امیال مصاب دیویتی هستن، چانس ایجاد امبولی پیشان فوق العاده زیاد است. این شد عوامل مربوط به میزبانی. یک چند تاشو باید یادتان باشه. در پالوش امراض و پروسیجرها زمینه را برای ایجاد چی مساعد میسازه؟ امبولی. امراض / پروسیجر. در مورد پروسیجر گپ زدم. مداخلات جراحی بزرگ که سبب شود مریض برای طولانی مدت در بستر باقی ماند، زمینه را برای چی مساعد میسازه؟ هورمون امبولی. دیده باشید در بعضی از عملیات ها بعد از اینکه مریض عملیاتش خلاص میشه یک رقم جرابای کشیس برای مریض میپوشانند. دلیلش این است که این جراب‌ها اویر زیر چی قرار بده؟ فشار. از سلو شدن خون در اطراف سفلی چی کنه؟ جلوگیری کنه. چون این ولی فشار زیادش یا فشار خون زیاد است یا شریان. ولی دیش فشار کم است. وقتی که فشار کم باشه سرعت انتقال خون سریع است یا بطیء است. یعنی عضلات ما است. ما وقتی که راه میریم عضلات ما که تخلص میکنه اون سر ورید فشار وارد میکنه و وریدها خون اطراف سفلی به سرعت به طرف چی پمپ میکنن؟ به طرف قلب. ولی وقتی که عضلات تخلص نکنه جریان خون چی میشه؟ بطیء میشه و این زمینه رو مساعد میسازه با ترومبوز و تعقیب ترومبوز امبولی. در پالوش دکتر صاحب میگه متوجه باش تراوما میتونه زمینه رو مساعد بسازه خصوصا در اطراف سفلی. کسایی که رسپیریتوری فیلیر دارن یا عدم کفایتی دارن تنفسی مساعد هستن. در پالوش کسایی که COPD دارن کرونیک ابستراکتیو پولمونری دیزیز به خاطر که تبادله گازات چی میشه؟ مختل میشه. سچوریشن اکسیژن یک مقدار پیش مریض تغییر میکنه. در پالوش شما خواندین هموگلوبین S در پاتولوژی کسایی که بوده باید جواب بده. در کدام مرض دیده میشه؟ بلند بوده سپسیس؟ هموگلوبین S در سیکل سل انیمیا دیده میشه. سیکل سل انیمیا RBC شکل چی رو به خود میگیره؟ داسمانن. و اینمی RBC داسمانن سبب بندش چی میشه؟ اویه میشه. میتونه که زمینه رو برای امبولی مساعد بسازه. 5 فاکتور دیگر رو باید در نظر داشته باشین. در پالوش میگه متوجه باشین دیابتس کسایی که مصاب شکر هستن ریسک فاکتوری است که زمینه رو میتونه مساعد بسازه به خاطر ایجاد چی؟ آمبولی ریوی. خود صاحب و در پالوش امراض سرطانی، امراض خبیثه واقعات زیاد نام نوشتن. خلاص من میگم ما شما در مورد پولمونری امبولیزم گپ میزنیم. امبولی که آمده به کجا وارد شده؟ به شریان ریوی. تبادله گازات چی شده؟ مختل شده. این آمبولی ریوی اکثرا از چی منشأ میگیره؟ از DVT. ما یک ترومبوز در اطراف سفلی داشتیم جدا شده آمده مسیر بسته ساخته. آیا فاکتورهای دیگه به سبب ایجاد آمبولی ریوی میشه؟ بله. مثالش گفتیم کسایی که آمبولی ترومبوز دارن ولی در اوعیه حوصله یا کسایی که ترومبوز جدا میشه از فشار از خود قلب راست یا ممکن آمبولی شحمی در اثر ترزیز شحم وارد دوران شود یا پیشخانما جریان آملگی کدام مایع وانیم میگیم. ریسک فاکتورهایش به چند گروه تقسیم کردیم؟ دو گروه. هم از میزبان یک چند تا رو باید یاد داشته باشیم هم از پروسیجرها. از میزبان سن، حمل، استفاده از استروژن، تحرکیت، واریکوز وین، حاملگی مثالاش. پروسیجرها عدم کفایت تنفسی،
COPD، سیکل سل انیمیا، دیابتیس ملیتوس، دیابت شکری و در پالوش امراض سرطانی میتونه زمینه را مساعد بسازه. بله؟ دکتر چرا دیابت زمینه را مساعد میسازه برای ایجاد امبولی؟ دکتر شما میفهمید در دیابت مشکل در کدام هورمون است؟ انسولین. دکتر وقتی که ما مقدار کافی انسولین نداشته باشیم یا هیچ انسولین نداشته باشیم در تایپ 1 چی زیاد میشه در دوران خون؟ لپید، شحمیات زمینه را برای چی مساعد میسازن؟ تشکل یک ترومبوز اگر در اطراف سفلی باشه نتیجه چی است؟ نتیجه چی است که میتونه به امبولی تبدیل شود. در پالوی از این گپ دکتر باید متوجه باشید در کسایی که دیابت دارن خون رسانی به اطراف سفلی زیاد میشه یا اطراف سفلی کم؟ اندوتل اوعیه اطراف سفلی زمین صدمه میبینه. چند دقیقه بعد هم روز گپ بزنیم. وقتی که اندوتل صدمه دید اوج زمینه مساعد میشه که پلاتلیت ها بچسبن یک ترومبوز بسازن. خب دکتر ما حالا در مورد پاتوفیزیولوژی واقع گپ بزنیم. حالا دیگه باید شما گپ بزنید در پاتولوژی. ما شما یک عالم هم میشناختیم به نام ورشو ترایدی که گفته بودیم سه پایی ترومبوز و آمبولی که ایجاد میشد چی بود؟ اولی ایجاد کسه صدمه به کدام حجره؟ و هر علتی که به اندوتل صدمه برسه زمینه مساعد میشه برای واقع ترومب و امبولیزم. ترومب امبولیزم در اون امبولی ریوی هم شامل است. علتهای مختلف در کسب میتونه به اندوتل صدمه برسانه. مثلا دیسلیپیدemia، تشوش شحم خون، یا گرفتن بعضی از مواد سمی. مثلا از اون مواد سمی ما میتونیم که از سیگرت بر نام ببریم، میتونه به وجود اندوتل اولیه چی برسانه؟ صدمه. خب یک پایشی شد. پای دومش چی است؟ بله؟ کاهش جریان خون یا رکودت جریان خون، یا کاهش جریان خون. درسته؟ این به چی مانا؟ بله استازis پیدا شود. خون دیگه با سرعت عادی خود ادامه پیدا نکنه. مثال بسیار خوبش واریکوزوین است. وقتی که اولیه ورید به شکل غیر نرمال متوسل میشه خون در داخل ورید دمه میزنه. به خاطر اینکه فشار در داخل ورید بسیار کمتر است نسبت به شویان. نتیجه چیست؟ خون جریان کافی پیدا نمیکنه. وقتی که خون استازis پیدا کرد دمه زد زمینه مساعد میشه از نظر پاتولوژی که پیش مریض ترومب و امبولیزم ایجاد شود. فاکتور سومی چیز داره در پاتولوژی؟ برای افزایش قابلیت تحصیلی. وقتی که قابلیت تحصیلی خون افزایش پیدا کنه. خون مثلا مثالش ما شما گفتیم کسایی که زیاد استروژن میگیرن یا کسایی که فاکتورهای تحصیلی پیشان بلند است یا کسایی که تعداد پلاتلیت به شکل LC پیشان زیاد است خطر کدام واقع زیاد میشه؟ خطر واقع ترومب و امبولیزم. ترومب و امبولیزم میتونه به چی بیانجامه؟ پولمونری امبولی. از نظر پاتولوژی ما باید بفهمیم که ورشو تراید موضوع بسیار مهم است. ورشو تراید زمینه را مساعد میسازه برای ایجاد ترومب و امبولیزم. در پاتولوژی هم میتونه سوال شود، در این قسمت هم میتونه سوال شود. در ورشو تراید چند گپ شامل شد؟ 3 گپ. 1. صدمه به کدام حجره؟ اندوتل اولیه. 2. قابلیت چی زیاد شود؟ تحصیلی خون. و 3. رکودت یا کاهش جریان خون که فاکتورهای مختلف سبب میشن که این واقع ایجاد شود. دکتر شب و من گفتم میتونین که کدام مدیاتور التهابی البته اوعیه را متوسل بلکه متقبض میسازن. یاد داشت شما پرسان کنم هستامین اوعیه را متقبض ساختن میتونه یا سیروتونین؟ هستامین اوعیه را متوسل میکنه ولی سرچپه هستامین اوعیه را متوسل میسازه ولی سیروتونین اوعیه را چی میسازه؟ متقبض. یا ماده به نام ترومبوکسان هم میشناسیم که این دو ماده زیادتر از پلاتلیت ها آزاد میشن. ترومبوکسان و سیروتونین اوعیه را چی میسازن؟ متقبض. اینا که اینجا میکنه به شما بگم که مدیاتورهای التهابی در پروسه ایجاد آمبولی میتونن چی داشته باشن؟ اینه داشته خواسته به شما بگم که ترومبوکسان و سیروتونین از کدام حجره از کدام ساختمان آزاد میشن؟ پلاتلیت. ما قبلا گفتیم پلاتلیت حجره را میگیریم. این کاری که میکنه چی ایجاد میکنه؟ وازو کانستریکشن. اوعیه چی میشه؟ متقبض. اوعیه متقبض شد
زمینه مساعد میشه برای ایجاد رکودت در جریان خون. ما باید متوجه باشیم که بلاد پلیت ها یک روز فاکتورها را از خود آزاد میکنند وقتی که فعال شود. این فاکتورها میتونه حجرات سفید خون را در ساحه دعوت کنند. حجرات سفید خون بعضی از مدیاتورها را افراز میکنند و از زمینه مساعد میشه برای ترومبوز که ترومبوز بالاخره به چی تبدیل میشه؟ باید یاد ما باشد مهمترین علت آمبولی ریوی بیشتر گفتیم چی است؟ دیویتی مخفف چی است؟ این وینوس ترومبوز است که اکثرا در اطراف چی دیده میشه؟ متاسفانه به علت استفاده از بعضی از دواها خصوصا استروژن عوضی که واقع دیویتی را در سنین بلند ببینین شما این در سنین پایین پیش خانم‌ها میبینین. خب موضوع مهم دیگه دکتر صاحب، آیا شما دیگه وریدا رو میشناسین؟ وریدای کاف، وریدای سای پاپلیتیال، ورید فیمور و همینطور میتونه بره به طرف بالا. آیا دکتر صاحب گاهی اوقات میتونه که یک ترومبوز در ورید اطراف اردیم تشکل پیدا کنه؟ آیا ترومبوز میتونه در ورید اطراف اردی پیش تشکل پیدا کنه؟ با وجودی که نادر است ولی جاش است. بعضی از اوقات در اطراف اردی میتونه چی تشکل پیدا کنه؟ ترومبوز. یادت باشه بازم تکرار میکنم که علت عمده ترومبو امبولیزم اکثرا دیویتی است که از کجا شروع میشه؟ از اطراف سفلی، ولی نادرا میتونه که از اطراف اردی هم شروع شود. مدرسه از شعبه دیگه تان زنگ زده بودن. اگه یک تماس بگیریم که در درس هست. خب مدرسه ما باید یاد ما باشم آیا امبولی ریا سبب مرگ شدن میتونه یا نه؟ دکتر صاحب خصوصا متوجه باش وقتی که جسامت آمبولی کوچک باشه خطر مرگ زیاد است یا جسامت بزرگ باشه کاملا صحیح. دکتر صاحب شما خواندید که از قلب طرف راست ما یک اول پلمونری آرتری منشأ نمیگیره، ساختمان به نام پلمونری ترنک خواندین ببراید. بازی پلمونری ترنک و چند شعبه تقسیم میشه؟ و دو شعبه، پلمونری آرتری طرف راست و پلمونری آرتری طرف چی؟ چپ. اگر آمبولی بسیار زیاد بزرگ باشه خطر از این وجود داره که در عین زمان هم پلمونری ترنک طرف راست بند کنه هم پلمونری ترنک طرف چی را؟ چپ. مریض مرگ عالی در ظرف چند دقیقه از بین بره. امکانش وجود داره، متوجه باید باشه. در دیگر کشورها بعد از اینکه مریض فوت میکنه در افغانستان نیست یا خوب است یا خراب من نمیفهم، ولی در دیگر کشورها اول این شخص فوت شده را جسدش انتقال میدن و بخش طب عدلی. در طب عدلی یک بار ارزیابی میکنن و خاطر اینکه علت مرگ را پیدا کنن چرا شخص از بین شاید بعضی از کارهای دیگه هم انجام بدن مثلا بعضی از ارگانایش به خاطر تحقیقات به دست بیارن اون چیز گفتن میکنن، ولی یک کاری که میکنن نیست که به خاطر تعیین علت مرگ اونو ممیت که بدلی بسپارن. بلکه آمبولی بزرگگریه سبب مرگ های عالی میشه. دیده باشه میگه نفر یکی جور تیار بودن شوری و ششته بود چند لقبات وضعیتش خراب شد از مرگ. یکی از علت های مرگ عالی علت های مختلف داره. یکی از علتهاش اینه یک آمبولی بزرگی چی است؟ ما باید یاد ما باشم. ولی آمبولی های کوچک ریوی اکثرا سبب مرگ نمیشن به شکل عالی. بعضی از اوقات شاید هیچ اعراض نداشته باشه، بعضی از اوقات شاید اعراض خفیف باشه، به این شکل سیر میکنن. خب دکتر صاحب سوال دیگه اگر از شما پرسان شود آیا آمبولی ریوی با ما بگوید کدام ریه را زیاد مصاب میسازد؟ برای جواب نداره هر دو ریه. ولی اگر از اتو پرسان کنه که آمبولی ریوی طرف ریه طرف راست چند لوب داره؟ طرف چپ زیادتر کدام لوب هم مصاب میسازد؟ راست و چپ چه چیز گفته نمیتونم، هر دو ریه را مصاب میسازد، ولی کدام لوب علوی را لوب متصل متوجه باشه اکثرا لوب سفلی مصاب میشه. شاید یکی از دلایل قوه جاذبه زمین باشه که هر ماده را به طرف چی کش میکنه؟ اگه در امتحان از شما پرسان شود که واقعات آمبولی ریه
اکثرا کدام ریه برای جواب نداریم، هر دو ریه، هم ریه طرف راست هم ریه طرف چپ هم حساب میسازه. ولی اگه پرسان کنه که کدام لوب، باز برای باید جواب داشته باشین. اکثرا لوب سفلی مساب میشه. برای دکتر صاحب سوال دیگه، آیا آمبولی ریه و تنهایی سبب احتشای ریه میشه؟ اول خود احتشا چی مانا؟ بندش؟ قرار بندش؟ نرسیدن خون بندساج خب چی میشه؟ خلاص خیلی مکمل میگه انفارکشن پروسه است که یک اویه بنده شد و در نتیجه بنده شویه امساج و اون ساحه چی میشه؟ از بین میره. بگوید آیا پلمونری امبولی بزرگ نه که مرگانی بته متوسط فکر کن سبب احتشای خود ریه میشه؟ مکمل نشه. یک دقیقه فکر کن درسته خب اگه نمیشه دلیل درسته متوجه باشه خونه که از طرف قلب راست میه خون پاک است یا ناپاک؟ خب دیگه این اکسیژن به انساج ما نمیره و میخاطر اگه تنها بندش قسمی یک شریان ریوی باشه سبب احتشای ریه نمیشه. مرگ نمیگم، شاید مرگ سبب شود ولی سبب احتشای ریه نمیشه. چرا؟ این خون پاک نیست. خون چی داره است؟ کاربن دی اکساید داره است. شما خواندین درسته ریه را کدام شریان ارائه میکنه؟ خون اکسیژن داره به ریه کی میاره؟ این خون ناپاک آورده. نه پلمونری وین دیگه او خون پاک جمع آوری میکنه میبره به طرف قلب. شما خواندین برانشیال آرتری شریان چی؟ عصبی آرتری. باید یاد ما باشه احتشای ریه در اثر پلمونری امبولی اکثرا ایجاد نمیشه. وقت احتشای ریه ایجاد میشه که از یک طرف پلمونری امبولی وجود داشته باشه از طرف دیگه هارت فیلر. خب هارت فیلر چی مانا؟ عدم کفای قلبی. وقتی که هارت فیلر ایجاد شد آیا در برانشیال آرتری خون پاک زیاد برسه یا کم برسه؟ کم برسه. از یک طرف این برانشیال آرتری خون به ریه رسانده نمیکنه. از طرف دیگه پلمونری امبولی اگه ایجاد شود خطر چی زیاد میشه؟ احتشای ریه. خیلی دکتر صاحب کسی از پیشتان چانس آمدنش در امتحان اگزیت کم است ولی اگر از کس پرسان میکنه که آیا پلمونری امبولی سبب احتشای ریه میشه؟ میگینی چرا نمیشه؟ میگی به خاطر که پلمونری آرتری خون پاک نمیاره، خون کاربن دی اکساید داره برای تبدیل شدن گازات برای میاره. ولی شریان اساسی که خون رسانی میکنه اکسیژن مواد غذایی رو میاره کدام شریان است؟ برانشیال آرتری. وقتی چانس احتشای ریه زیاد میشه که مریض از یک طرف مصاب آمبولی ریوی باشه و از طرف دیگه مصاب چی باشه؟ هارت فیلر. چرا؟ میگی اروای ریه توسط برانشیال آرتری هم چی میشه؟ کمتر میشه. در اینی واقع است که چانس احتشای ریوی افزایش پیدا میکنه. باید یاد ما باشه درسته. غیر از او اقدر چانس احتشای ریوی افزایش پیدا نمیکنه. دکتر صاحب بگوید وقتی که شریان ریوی توسط یک ترومبوز میشه توسط یک آمبولی بند شد، ترومبوز دیگه نیست آمبولی است. وقتی که توسط یک آمبولی بند شد فشار در داخل شریان ریوی بلند میره یا فشار در داخل شریان ریوی کم میشه؟ به خاطر که دیگه اینجا بندش ایجاد شد. درسته باش می بندش های مختلف هم آقا کنم فکر کنید درسته که یک آمبولی دیگه حال آمده در داخل شریان ریوی. این آمبولی مثلا دینی قسمت است. مثال بر شما میگیم این آمبولی دینی قسمت این برنگ آبی اسمش میکنه. این یک بندش ایجاد میکنه در شریان ریوی. فشار در داخل شریان ریوی چی پیدا میکنه؟ افزایش بلند میره. در حالی است که فشار در داخل شریان ریوی افزایش پیدا میکنه فشار در داخل قلب راست خصوصا بطن راست زیاد میشه یا کم؟ زیاد میشه. اگر این بندش بسیار زیاد شدید باشه میتونه که رایت ونتریکل بسیار زیاد چی شود؟ بزرگ شود. وقتی که بزرگ شد بین رایت و لفت ونتریکل چی وجود داره؟ سپتوم. این سپتوم
به طرف رایت ونتریکل میاد یا به طرف لفت ونتریکل فشار میاد. حتی امکان داره به طرف لفت ونتریکل فشار وارد کنه، با خاطر خون زیادی جدا بزده. باید متوجه باشید مشکلات قلبی ریوی را ایجاد کنه. ما باید متوجه باشیم این موضوع را در نظر داشته باشیم. دکتر صاحب، آیا عدم قلب راست مصاب اسکیمی میشه در اثر اوزایمای ریه؟ چی میشه در اثر آمبولی ریه؟ اسکیمی یعنی انفارکشن یعنی انتشار آیا در قلب میتونه ایجاد شود؟ متوجه باشید کسایی که با چل میکانیزم، کسایی که آمبولی های کوچک ولی متکرر دارن، این سبب میشه که کار قلب راست زیاد شود یا کار قلب راست کم شود؟ زیاد. به خاطر که فشار زیاد است، قلب راست مجبور است در مقابل یک فشار زیاد چی کنه بره؟ کم کنه بره. وقتی که کار قلب راست زیاد شود، قلب راست میره به طرف چی؟ هایپرتروفی، نیاز اکسیژن زیاد میکنه یا کم میکنه؟ وقتی که خون اکسیژن دار و عضله قلبی کمتر برسه، انتشار در قلب راست. ولی متوجه باش بعضی از اوقات حتی میتونه انتشار در قلب چی ایجاد شود؟ چطور؟ دکتر صاحب، اگه بندش مکمل باشه، خوب متوجه باش، اینجا یک بندش مکمل، آیا خون به طرف ریه میره یا نمیره؟ نمیره. خون در شریان ریوی به طرف ریه نرفت. آیا خون اکسیژن دار پس به قلب چپ میه؟ میه. وقتی که به قلب چپ نامد، آیا خون وارد شریان کرونری میشه؟ حالی دیگه دوران خون وقتی وارد شریان کرونری نشد، حتی قلب طرف چپ هم مساوی چی میشه؟ احتشام میشه. باید یادتان باشه. خیلی بعضی از اوقات میتونه احتشام در یم ایجاد شود، در قلب هم ایجاد شود. باید یادتان باشه. سوال بعدی دکتر صاحب اگه از شما پرسان کنم، این در موردش گپ زنید دیگه، چیزی نو در این قسمت نمانده. در مورد احتشام گپ زدیم. میایم در مورد دریافت‌های کلینیکی شما چی پیدا میکنین در معاینات کلینیکی؟ متوجه باش دکتر صاحب. کسایی که مصاب پلمونری امبولی میشن اعراض بسیار وصفی ندارن که ما علومو اعراض پیش مریض ببینم بگویم حتمی مریض مصاب چی است؟ مصاب پلمونری امبولی است. ولی اعراضی که میتونه ایجاد کنه احساس ضعیفی میتونه ایجاد کنه، حسرت تنفس به انگلیسی چی میگیم؟ دیسپنیا میتونه ایجاد کنه. ممکن تاکیکاردیا ایجاد شود پیش بعضی از مریضان. ممکن پیش بعضی از مریضان تکپنیا یا افزایش ریت تنفسی ایجاد شود. ولی اگه از ما پرسان کنه که کدام اعراض وصفی داره، نه، میگم کدام اعراض وصفی نداره. یعنی اعراض مختلف میتونه ایجاد شود ولی اعراض وصفی نداره. دکتر صاحب در اینجا با شما گفته که اول ببین که علت چی است. مثلا مثال با شما بگم، اگر علت آمبولی ریوی یک جراحی بزرگ باشه، مریض دوامدار در چی بوده؟ یعنی وقتی که مریض با یک اعراض غیر وصفی میارن، حتمی ما چی میگیریم؟ تاریخچه. در تاریخچه متوجه موضوع باید باشم. یک موضوع. دوم، اعراض گفته که به شکل غیر وصفی میبینیم، سرگیچی و اضطراب. در بسیاری از امراض میبینیم دیابت. اعراضی که در تنفس میبینیم گفتیم اولیش چی است؟ حسرت تنفس یا دیسپنیا. ممکن پیش مریض ایجاد شود ولی شما می‌بینید که دیسپنیا در مواقعات آمبولی ایجاد نمیشه. در حالات مختلف دیگه، مثلا در آسما، در COPD، در مواقعات نمونیا میتونه ایجاد شود. اعراض دیگه‌ای که ممکن وجود داشته باشه، درد صدری. ببینید بشه منشأ درد صدری چی بوده میتونه؟ چرا پیش مریض درد صدری ایجاد میشه؟ دو علت داشته میتونه. اگر احتشام در قلب ایجاد شده باشه، به علت همین آمبولی ریوی، مریض میتونه به علت احتشام قلبی درد داشته باشه. علت دو بگویید بشه پلاورای جداری است یا پلاورای حشوی. روز قبلی خواندیم پلاورای جداری حاوی رشته‌های عصبی است. تنبیه این رشته‌های عصبی در پلاورای جداری سبب ایجاد درد میشه. آیا مریض سرفه دارد؟ بعضی از مریضان میتونه سرفه داشته باشن.
و بعضی از مریضایی که مصاب پلمونری امبولی هستن در سرفهشان خون دیده میشن. چی میگن نمیرن؟ هموپتیزیس. بعضی از اوقات ممکنه هموپتیز هم پیش مریض بگیرن. علائم دکتر صاحب چیزی که شما پیدا میکنید پیشتر گفتیم تکپنیا چی مانا؟ افزایش چی؟ ریت تنفس پیش مریض پیدا میکنه. کرونوتروپیزم مثبت در فیزیولوژی خوانده ایم. کرونوتروپیزم مثبت چی مانا؟ افزایش حرکات قلبی. یادت باشه کرونوتروپیزم مثبت افزایش حرکات قلبی ممکن پیش مریض پیدا کنه. ببینید اگه شما برای مریضتان یک پلس اکسیمتری تنظیم کنید سچوریشن اکسیژن بالا میره در خون یا سچوریشن اکسیژن پایین آمده میره به خاطر که تبادل گازات مختل میشه. این دریافتایی است که شما ممکن پیدا کنید. دکتر وقتی که تبادل گازات مختل شد سویه اکسیژن چی میشه در دوران؟ پایین. سویه کربن دی اکساید در جلد در غشای مخاطی چی رو میبینید؟ سیانوز. های ممکن در پلمونری امبولی شما سیانوز رو پیدا کنید. سیانوز در چند گروه تقسیم میشه؟ چی؟ مرکزی. کدامش خطرناک است؟ مرکزی در اطراف لبها ممکن پیش مریض سیانوز بگیره. درسته؟ میگه متوجه باشه اگه بعض از اوقات میتونه که اینمی آمبولی ریوی سبب انسباب پلاورا شود. بگوید روز قبل خواندیم پلاورال افیوژن چی است؟ تجمع مایع در تجمع پلاورا. روز قبلی گفتیم که وقتی که مایع در پلاورا تجمع پیدا کنه شما قرع کنید چی میشنوید؟ های ممکن در پلمونری امبولی اگر پلاورال افیوژن داده باشه شما دلس میشنوید. آوازهای تنفسی مختل میشد در انسباب پلاورا یعنی با خوبی شنیده میشد. مختل ممکن پیش مریض همین آوازهای قلبی آوازهای تنفسی رو با خوبی نشنوید. بگه دیگه یادتان باشه که آمبولی ریوی تنها اعراض ریوی رو به اعراض قلبی رو میکنه. بگویم آواز دوم قلبی در اثر چی ایجاد میشه؟ نه اول همین چند آواز نارمال قلبی داره؟ دو. نارمال اکثر دو. سومیش بعضی از اوقات میتونه نارمال باشه بعضی از اوقات غیر نارمال ولی نارمال دو داره. ایناره آواز اول قلب در اثر بسته شدن کدام دستگاه کسبه پنجره ولی آواز دوم قلب در اثر افهر و ریایی. میگه یادتان باشه بشه شما پیش مریض تضاعف آواز دوم قلبی رو بشنوید. تضاعف آواز دوم قلبی چی مانا میکنه؟ تضاعف نه ضعیفی جا مانا میده دو چند دکتر ببین در حالت عادی اینمی دستان ابهر و دستان ریوی با تقریب یکم فاصله داره ولی تقریبا عین زمان بسته میشه و می خاطر ما آواز دوم قلبی رو بنویسی یک صدای واحد میشنویم با وجودی که دو دستان بسته میشه با وجودی که دو دروازه بسته میشه. مثال میگم مثلا اونجام دروازه است اونجام دروازه است. اگه ما یکیش در نظر بگیریم ابهر دیگه‌ایش در نظر بگیریم ریوی تقریبا این دو دروازه پیش اشخاص عادی در عین زمان بسته میشه. شما یک آواز میشنوید ولی در صورتی که اول ابهر بسته شود باز با تعقیب دستان ریوی بسته شود چند آواز میشنوید؟ دو آواز. اینه میگیم تضاعف آواز دوم قلبی. چرا در ما دو آواز جدا میشنوید؟ به خاطر که فشار در آخر بطن راست چی هست؟ بیشتر است. می‌بینید که اول ابرها در دستامش بسته میشه دستام ابهر و بعد دو دستام چی بسته میشه؟ ریوی. سوال امتحان میدونم میتون بشه دریافت قلبی دواقات پلمونری امبولی. یکی از دریافت قلبی عمومی ما چی شد؟ یک دریافت قلبی عمومی ما شد که کدام آواز دوم چی میشه؟ تضاعف پیدا میکنه. تضاعف یعنی دو دانه شنیده میشه. بازی که یک تا شنیده شود دو دانه شنیده میشه. در بالوش رو کسی ممکن ونتریکولر هیو جست شود. ونتریکولر هیو چیست؟ بگویش داشت تپش قلبی رو خب ما میگیم پالپیتیشن. برای وقتی که طرف راست قلب بره و طرف هایپرتروفی زخاموی شدن شما وقتی که دستتان بالای صدر مریض میمانید
اینمی تقلص قلبی دست شما رو چی میکنه؟ بیرون پیدا میکنه، بیرون پیدا میکنه. اینمی ما بنام چی یاد میکنیم؟ حیف جذب شدن اهتزازاتی که از جدار قلب منشأ گرفته ما اینو بنام چی یاد میکنیم؟ حیف. چرا دماغات پلمونری امبولیزم حیف جذب شدن میتونه؟ یعنی چی است که هایپرتروفی ممکن در کجا ایجاد شود؟ در بطن راست. دکتر صاحب بگوید قلب طرف راست اکثرا عدم کفایه میته یا قلب طرف چپ در آمبولیای متکرر راست. وقتی که قلب راست عدم کفایه داد چی پیدا میکنی پیش بریز؟ در گردن چی پیدا میکنی؟ آفرین جی بی بی یا فشار ورید وداجی چی پیدا میکنه؟ افزایش پیدا میکنه. یا از جمله دریافت‌های قلبی است که شما میتونید که پیش‌مریضان پیدا کنید. درسته؟ بازم اینجا خواسته بر شما بگویم که بعضی از اوقات اعراضی که پیش‌مریض ایجاد میشه به علت تظاهرات احتشای کیان بودن میتونه مایوکارد. چرا؟ خون به قلب چپ نمیرسه، از قلب چپ بر ریه، از ریه از قلب راست بر ریه نمیره، از ریه به قلب چپ، از قلب چپ به کورونری نمیرسه. خب سوال دیگه ایش که باید از شما پرسیدم کنم. ماسیو چی مانا؟ یک کتله بزرگ. ماسیو پلمونری امبولیزم یعنی یک کتله بزرگی که وارد چی شده؟ ریه شده. این ما به نام ماسیو پلمونری امبولیزم یاد میکنیم. ماسیو پلمونری امبولیزم. ماسیو بسیار کلان مانا میده. بعضی از اوقات در صورتی که کتله‌ای که وارد شریان ریوی میشه بزرگ باشه، اعراض بسیار آنی در ظرف چند دقیقه رنگ مریض فاسد میشه، وضعیت مریض میبینی که دقیقه و دقیقه خراب میشه، به علتهای مختلف مشکل تنفسی پیدا میکنه، حرکات قلب هم خلاص پیشش سریع میشه، در بالوی سچوریشن اکسیژن و سرعت پایین میفته و بالاخره شخص از بین میره. آیا سوال امتحان آیا دماغات ماسیو پلمونری امبولیزم و کورونری خون زیاد میرسه یا کم؟ خطر چی هم زیاد میشه؟ احتشای مایوکارد. حتی گفتیم مرگ شخصان متصور است. دکتر تشخیص ترومبو امبولیزم ریوی. تشخیص ترومبو امبولیزم ریوی نظر به اعراض آقای فرق میکنه. منتها اینجا یک سوال از شما پرسان میشه. قاعده ولز میتونه پرسان شد. یک قاعده یک رول داریم به نام قاعده کی ولز. قاعده ولز به خاطر ارزیابی کدام مرض استفاده میشه؟ به خاطر ارزیابی کدام تشوش استفاده میشه؟ پلمونری امبولی. درسته؟ در این سیستم ما نمره میدیم. نمرهش مهم نیست اگه یاد میگیری و من در جدول باشه. ولی فقط یک ارزیابی است. مثلا ما نمره میدیم. اگه مریض اینمی اعراض داره، مریض آوردن مشکل تنفسی، مریض آوردن دیسپنیا، مریض آوردن سرفه و در سرفهش خون دیده میشه. مشکوک هستی به پلمونری امبولیزم میتونی به خاطر تشخیص و ارزیابی از اینمی چی استفاده کنی؟ ارزیابی به نام چی؟ ولز. قاعده ولز یا ولز رول. خب بگذاریم چی ها را من اینجا ارزیابی میکنم؟ آیا مریض گذشته نزدیک جراحی شده؟ اگه جراحی شده یک کنیم نمره برش میکنم. ترومبو امبولیزم وریدی قبلا داشته؟ اگه داشته یک کنیم نمره برش میکنم. سرطان داره؟ اگه سرطان داره یک نمره برش میکنم. هموپتیزیس چی مانا؟ خون در تنفس داره؟ در سرفه است؟ اگه داره یک نمره میکنم. حرکات قلب اگه زیاد شده از 100 یک کنیم نمره. خود این نمره میدی بکشه. میگه در مجموع اگه مجموعی نمرات از 2 کمتر باشه در ولز، در قاعده ولز از 2 اگه کم شد پلمونری امبولیزم خطرش فوق‌العاده وسیع چی میشه؟ رد میشه. ولی اگه مریض نمرش بین 2 تا 6 میباشه 2 تا 6 خطر آمبولیریای فوق‌العاده چی میشه؟ نسبت از 2 کده بلند میره متوسط. ولی اگه نمره از 6 بالا میشه امکانش فوق‌العاده زیاد اثر میده. ما شما گفتیم اعراض علائم وصفی ندارن. خب چی کار کرده میتونیم؟ از یک قاعده استفاده میکنیم. قاعده به نام قاعده کی است؟ ولز. نمره میدیم. آیا مریض هموپتیزیس داره؟ آیا مریض حرکات قلبی زیاد شده؟ آیا مریض عملیات جراحی در گذشته نزدیک شده؟ آیا تاریخچه ترومبو امبولیزم داره؟ آیا
DVT بهش وجود داره یا نه. چند شا خطر پلمونری امبولیزم کم است؟ 2 یا کم. از 2 تا 6 خطر چقدر است؟ از 6 بالا؟ بله. دکتر معاینات خون اگه مریض بیه و شما مشکوک شوین به واقع پلمونری امبولیزم، کدام معاینات مهم است باید بر مریض میتی؟ یک CBC میتی. دیگه دیدایمر چی است؟ خب پلاتلیت هم میتونی چک کنی ولی دیدایمر چیست؟ نه نشده. دیدایمر یک معاینه خون است. آدمی از چی را ارزیابی میکنه دیدایمر؟ نه خودش انزایم نیست. پروتئین چی است؟ در اثر تخریب چی بد اسمیه؟ دکتر شما میفهمید در زمانی که خون تحسر میکنه کدام ماده تولید میشه؟ در اثر تخریب فبرین. در اثر تخریب فبرین چی تولید میشه؟ دیدایمر. متوجه باشه. دیدایمر ماده است که در اثر تخریب فبرین تولید میشه. اینا رو شما فهمیدید. اینی شریان ریوی. بله اینی شریان ریوی است. وقتی که یک آمبولی میاد اینجا وارد میشه، این آمبولی وارد شده. آیا در ترکیب آمبولی فبرین وجود داره یا وجود نداره؟ فبرین وجود داره. خب این در ترکیب از چی وجود داره؟ فبرین وجود داره. خب ایناره وقتی که فبرین وجود داشته باشه میکانیزم‌های دفاعی عضویت فعال میشه و خاطر که این فبرین چی کنه؟ حتمی دکتر واقعی ماده به نام پلازمینوژن یا کار است. پلازمینوژن غیر فعال است. از کجا تولید میشه؟ از کبد. وقتی که یک جای غیر نرمال فبرین تشکل پیدا کنه پلازمینوژن تبدیل میشه به چی؟ پلازمین. پلازمین میاد این فبرین چی کنه میره؟ لایز. در اثر لایز فبرین چی تولید میشه؟ دیدایمر. یادتان باشه که در واقعات پلمونری امبولیزم ما یکی از معاینات که کلمه داریم معاینات خون دیدایمر است. ولی 100% نیست. چرا دیدایمر در بعضی از واقعات دیگه مثل انتانات، مثل التهابات میتونه افزایش پیدا کنه. دیگه چی رو در چک میکنین؟ APTT مخفف چی است؟ Activated Partial Thromboplastin Time. معاینه است که سرعت تحسر را به ما نشان میده. و یک معاینه دیگه داریم به نام INR مخفف چی است؟ International Normalized Ratio. یعنی سرعت تحسر مریض تقسیم بر سرعت تحسر پیش یک شخص نرمال. از سر میونده کشه. در کتاب فقط بر شما نام گرفته. در امتحان پرسان نمیکنه که چی است، ولی باید من از یک دکتر باید یاد داشته باشید. معاینات خونی که پیش مریضی که مشکوک هستی به پلمونری امبولی انجام داده میتونید که CBC مریض چک میشه بالا. INR مریض چک میشه بالا. APTT مخفف چی شد؟ Activated Partial Thromboplastin Time. مدت زمان تأثیر را نشان میده که در چند ثانیه تأثیر پیش مریض واقع میشه. در پالوش دکتر معاینه دیگه است به نام INR مخفف چی است؟ International Normalized Ratio. سرعت تأثیر پیش مریض تقسیم بر سرعت تأثیر پیش یک شخص چی؟ نرمال. دکتر صاحب معاینه دیگه که انجام داده میتونی رادیوگرافی صدر است. منتها یادتان باشه در بسیاری از اوقات شما میتونید که در رادیوگرافی این چیز رو پیدا کنید. رادیوگرافی صدر ممکن نرمال باشه. بعضی از اوقات بعضی از تظاهرات ما می‌داشته باشیم. چی تظاهر ما می‌داشته باشیم؟ دکتر صاحب اتلکتاز خطی. اتلکتاز از چی مانا؟ می‌بینید که یک مقدار او یا خود چی ریا خود چی کنه؟ کلاپس. دکتر صاحب چیز دیگه‌ای که شما پیدا می‌کنید. بگوید وقتی که آمبولی ریوی ایجاد شود خون در آویه ریوی زیاد میشه یا خون در آویه ریوی کم میشه؟ زیاد میشه. از جای بندش به بعد کم میشه. وقتی که شما چست اکسره بگیرید آیا خیال آویه ریوی در چست اکسره نه؟ یکی از دریافت‌های دیگه شما ممکن در چست اکسره باشه که اونمو اویه‌هایی که قبلا قابل ملاحظه بود حال دیگه اون رو دیده نمیتونید. دکتر صاحب یک زاویه را روز پیش ما خواندیم.
کوستو فرینیک انگل. بله ها یک چست اکسری کوستو فرینیک انگل داره. ما گفتیم پولمونری امبولیزم میتونه سبب انسباب پلاورا شود یا پلاورال اینفیوژن. اگه پلاورال اینفیوژن ایجاد شود این زاویه باز میشه یا زاویه کن میشه بسته میشه؟ نه بسته میشه، مایع تجمع پیدا میکنه. پیدا کشه کوستو فرینیک انگل ممکن در چست اکسری بسته در نظر برسد. یک واقعی دیگه دارید داشته به نام پولمونری اولیگویمیا. چی مانا میتونه؟ پولمونری چی مانا؟ بلا اولیگو ایمیا اون کم برش برسه. پیشتر گفتیم وقتی که چست اکسری بگیریم بعضی از اولیه‌ها که در حالت عادی در چست اکسری قابل ملاحظه است در چست اکسری دیده نمیشه. اینا میره به نام پولمونری اولیگویمیا یاد میکنیم. خدا کشه آیا ECG اجازه دارید؟ بله ECG گرفته میتونیم. در ECG چی پیدا میکنید؟ در ECG یک از دریافت‌های شما این بوده میتونه که حرکات قلبی میتونه چی باشه؟ تاکیکاردیا. دریافت دیگه تا اگه مریض رفته باشه به علت پولمونری امبولی و در احتشاء ممکن دریافت‌های احتشاء رو در الکتروکاردیوگرافی پیدا کنه. در بالوش دکتر ممکن رایت و لفت باندل برانچ بلاک. این چی است؟ قلب در کجا سیاره میسازه؟ اس از اس ای میاد در کجا؟ ای بی. از ای بی میاد در بندل اس. بندل اس دو شعبه میتر رایت و لفت. باز از این الیاف پرکنج یادت باشه دکتر، یادت باشه که یکی از تظاهرات مایوکاردیال انفارکشن بندش است یا در رایت یا در طرف لفت. های خصوصا در طرف چپ. و این مانا داشته که اگه شما پیش کدام مریض لفت بندل برانچ بلاک پیدا میکنین باید اولین چیزی که رد کنیم مسئله چی باشه؟ احتشاء. اینو باید رد کنیم. یک منظره خاص بکشه SQT بگوین ما چی میبینیم در گراف؟ اول موجی پیس باز کیو است، باز آر است، باز اس است، باز تی است. والا SQT میباشین در این واقع SQT رو دیده میتونید. SQT یعنی Q R S و اینیا موجی تی. موجی آر از ساحه چی میشه؟ برطرف میشه. این دریافت است که ممکن در ECG یا الکتروکاردیوگرافی پیدا کنید ولی حتمی نیست. تغییرات استی در تغییرات در استی و خود موجی تی هم قابل ملاحظه است. دیوییشن چی مانا میتونه؟ سیمیولوژی خوانده نه؟ بلا دکتر شما میفهمین که قلب یک محور خاص داره. بلا وقتی قلب طرف راست میره و طرف هایپرتروفی همین محور برقی قلب میره به طرف راست یا میره به طرف چپ اثر نمیکنه. متوجه باش. شما میفهمین که ما یک محور قلبی داریم. این محور قلبی به اساس جریان برق در قلب ایجاد میشه. درسته؟ در حالت عادی به این خط است. فکر کن اینا درسته. طرف چپ هایپرتروفی نکنه ولی طرف راست هایپرتروفی کنه. جریان برق به طرف راست زیاد میشه یا به طرف چپ زیاد میشه؟ به طرف راست. اینو میگیم که right axis deviation. قلب محور برقی قلب به طرف چی آمده؟ راست آمده. ECG ممکن پیدا کنیم. آیا ایکو رو انجام میدیم؟ بلا ایکوکاردیوگرافی کردن میتونیم. در ایکوکاردیوگرافی چی رو پیدا کردن میتونیم؟ مثلا قلب راست هم مسابق عدم کفایت پیدا میکنیم. ضخامت جدار به بین قلب راست پیدا میکنیم. یا پیدا میکنی که قلب راست سپتوم به طرف چی تیله کرده؟ مقابل. این دریافتایی است که شما پیدا کردن میتونید. یاد کشه شما این رو پیدا میکنید که هایپوکاینزیا وجود داره در قلب راست. هایپو چی مانا؟ کاینزیا حرکات. یعنی خوب حرکت کرده نمیتونه. خصوصا قلب راستی که داره به طرف چی؟ به طرف عدم کفایت. منطقه این سوالا بسیار تکنیکی است از یا پرسان نمیشن. درسته؟ آیا ما اجازه داریم که آرتریال بلاد گاز انجام بدیم؟ EEG بگوید اگه مریض آمبولی ریوی داده باشه
سویه اکسیژن در خون افزایش یا کاهش؟ کاربن دی اکساید بعضا میتونه افزایش بعضا میتونه نرمال باشه. به خاطر که تبادله اگر آمبولی کوچک باشه این تبادله صورت میگیره. سوال دیگه که میتونه از شما پرسیده بشه، اگه آمبولی بزرگ باشه مریض میره به طرف اسیدوزس یا الکالوزس؟ اسیدوزس یا الکالوزس. آمبولی ریوی بزرگ است، مکمل مسیر بند ساخت، اکسیژن دیگه وارد نشد، کاربن دی اکساید زیاد شد، کاربن دی اکساید زیاد شد، چی میگه؟ اسیدوز. در ABG شما اسیدوز شاید پیدا کنید. بعضی از معاینات دیگه هم اختصاصی وجود داره، مثلا کاردیوتروپونین. بگید شما قلبی میخوانید، کاردیوتروپونین چیست؟ یک تعداد انزایم‌های خاص که در عضله چی وجود داره؟ کاردیوتروپونین اگر پولمونی امبولی سبب احتشای مایوکارد شده باشه مقدارش چی میشه؟ یا سویه BNP چیست؟ برین ناتریوریتیک پپتاید. برین ناتریوریتیک پپتاید. بکشه موضوعات ما باشه که قلب ما به نحیث یک عضو اندوکراین هم عمل میکنه، یک هورمون افراز میکنه به نام BNP که از طریق ریه چی میشه؟ از طریق کلیه سودیم و چی کنه برن؟ بگوین دکتر صاحب. سوال بعدی، سویه دی دایمر افزایش یا کاهش؟ افزایش. بلا منتها باز هم خواستم از شما بگم که خیر است دی دایمر که چی میکنین متوجه باش. بعضی از واقعات دیگه هم سبب افزایش دی دایمر میشه، مثلا التهابات. این رو باید در نظر داشته باشه. دکتر صاحب یک معاینه داریم برای VQ اسکن. VQ اسکن این چی است؟ وی بر کیو فیزیولوژی کسایی که خانه باید یه جواب بده دیگه. وی کیو. وی ونتیلیشن. ونتیلیشن چی مانا؟ تهویه. یعنی میبینن که آیا تهویه کافی است؟ کیو پرفیوژن. پرفیوژن چی مانا؟ اروا، خون رسانی. دکتر صاحب متوجه باش. یعنی میبینن که در داخل الویول چقدر هوا وجود داره و در جدار الویول چقدر جریان خون میرسه. بگوین VQ مسمچ وقتی که مریض مصاب پولمونری آمبولی است، آیا تهویه به مقدار کافی صورت میگیره؟ آیا اکسیژن به مقدار کافی به الویول میرسه؟ میرسه یا نمیرسه؟ میرسه. با خاطر که تنفس میتونه مریض. خب ولی پرفیوژن رسیدن خون در جدار الویول زیاد شده یا کم شده؟ کم شده. خدا کشه. تو یک دریافت پیدا میکنه که وی افزایش پیدا میکنه، کیو چی میشه؟ کم. مثلا مثال بگویم، در حالت عادی اگه بگویم مثلا شاید این 5 بر مثال 4 باشه، 5 بر 4 تقسیم کنی یک اشاره چند مبرایه؟ ولی در حالتی که VQ مثبت ایجاد میشه این 5 میشه این 1 چند میشه؟ های بگوین VQ مسمچ چی است؟ دو گپ آمد بکنیم. اول V ونتیلیشن تهویه، Q پرفیوژن. VQ مسمچ به این مانا که تهویه وجود داره، اکسیژن در الویول میرسه ولی چی وجود نداره؟ جریان خون. سرچپهش ببینید کشه. اگه من انسداد در قصبات پیدا کنم، یک ماده اجنبی در قصبه من رفته باشه، وی زیاد میشه یا وی کم میشه؟ وی کم میشه. وی کم میشه. بسیط بسته شد. وی تهویه است ونتیلیشن. کیو جریان خون در ساعت چی میشه؟ زیاد. این ما به نام وی کیو مسمچ یاد میکنیم. ممکن معاینه کمک کنه. آیا سی تی اسکن ام آر آی انجام داده میتونه؟ بله. متاسفانه این معاینات در افغانستان برای طوری در دسترس نیست. از نظر اقتصادی قیمت‌تر است و باید در نظر داشته باشیم که میتونه یک مقدار شعار شعار تولید کنه. از این خاطر باید در نظر داشته باشه. خب سوال امتحان بکشه اگر شما پرسان کنند. آیا در زمان حاملگی ما اجازه داریم سی تی اسکن انجام بدیم؟ در زمان حاملگی خوب سی تی اسکن استفاده نشه، ولی اگه وضعیت خانم بسیار خراب است، ما سی تی اسکن از کجا اسکن میگیریم؟ لواحات پولمونری آمبولی از صدر میگیریم یا از بطن؟ طفل در کجاست؟ با رعایت یک تعداد معیارهای محافظتی و با احتیاط اگه نیاز است مجبور هستیم ما انجام بدیم، یعنی مثلا استفاده مطلق نیست. حالا کسی دیگه متوجه باش.
آمبولی ریوی را از نظر تصنیف ما به دو گروه تقسیم میکنیم. یکی های ریسک، یکی نان های ریسک. های ریسک، نان های ریسک. های ریسک، های چی مانا؟ بلند خطر پیشان زیاد است، های ریسک است. ما به دو گروه تقسیم میکنیم، های ریسک و نان های ریسک. این دریافتایش است، پولمونری امبولی تداوی شده. خب برسید در های ریسک شما پیش مریض چی رو پیدا کنید؟ اول فشار خون مریض بلند میره در پولمونری امبولی یا پایین میره؟ پایین میره. یک. دو، مریض وقتی که فشار خونش پایین رفت میره در طرف کدام وضعیت؟ شاک. سوم دکتر وضعیت عمومی مریض چی میشه؟ خراب میشه. درسته. این مریضا را اگه سی تی اسکن یا ایکوکاردیوگرافی تشخیص کنه که مریض با مسابقه آمبولی است، میگم های ریسک. نان های ریسک از کدام قاعده ما تشخیص کنه میتونیم؟ هایلی ولز. کدام اما سیستم نمره دی که ما میدیم نمره چند مریض بگیره خطر فوق‌العاده پیش زیاد از 6 بالا. درسته. تشخیص تفریقی از بسیار از امراض باید تشخیص تفریقی شود. نمونیا، بلا، خناق صدری، COPD، دپالوش، اکیوت کرونری سندروم، ACS شما در قلبی میکنید. دپالوش از آفات عضلی اسکلتی قلب، موچه، صدر و آفات عظمی. تداوی چی کنم دکتر برای مریض در تداوی؟ اولین چیزی که میتی برای مریض چی است؟ اکسیژن. مریض درد شدید اگه داشته باشه کدام دوا دردش کنترل میکنه؟ مورفین. آنالژیک نارکوتیک مورفین. بگوین مورفین انتیدوتش چیست؟ بلا. خب دپالوش انتی کوآگولانت میتیم. بگوین با ما تعریف کنین انتی کوآگولانت کدام دوا رو میگه؟ نه اول تعریف کن. سعیز که هیپارین وارفارین مثالش هست. دوایی که نمیمونه پلاتلیت بالا یکی دیگه بچسبه دوای انتی کوآگولانت است. کلگی میگه سعیز؟ چند نفر میگه نه صحیح نیست؟ کلگی میگه سعیز؟ سعیز او دو کسه؟ نه غلط است. ببین کسه دوایی که مانع چسبیدن پلاتلیت میشه اون رو میگیم انتی پلاتلیت. اون خب اسپرین شامل است. ولی متوجه باش انتی کوآگولانت دوایی رو میگیم که از تبدیل شدن فبرینوژن به فبرین جلوگیری میکنه. که پلاتلیت کار نداره. میگه پلاتلیت به ما غلط نیست. پلاتلیت نچسبه اسپرین بده. پلاتلیت نچسبه کلوپیدوگرل بده. یادت باشه. تعریف مهم است. تعریف یادت باشه در هر جای با دوا مواجه شوی میفهمی که انتی کوآگولانت است یا نه. انتی کوآگولانت دوایی هستند که از تبدیل شدن فبرینوژن به چی جلوگیری میکنن؟ ببینید. بلا هیپارین. بگوین هیپارین از کدام رابطه؟ ضغطی. بلا خوراکی خورا داریم. ضغط چی؟ بلا ما میدانیم که سبکوتینوس بدیم یا به شکل انفیوژن. غیر از هیپارین کدام دوای انتی کوآگولانت دیگه رو نام گرفتن میکنه؟ هیپارین. لا مولکولار ویت هیپارین. متوجه باش. هیپارین جسامتش بسیار کلان است. من یک دانه رسم میکنم اگه یادت بار خوب نمانده این تقسیش نشد. یک دانه پنتاساکراید داره، یک جزء پنتاساکراید هیپارین. بعد از او یک زنجیر بسیار طولانی پلیساکراید داره. این چی است؟ هیپارین است. گرفتن هیپارین خرد کردن زنجیر پنتاساکرایدش وجود داره ولی این زنجیر پلیساکرایدش کوچکتر ساختن. این کوچکتر ساختن. نام از این ماندن چی؟ لا مولکولار ویت هیپارین. مهمترین دوای از این دوای به نام انوکساپارین. سوال هیپارین خوبش است یا انوکساپارین خوبش است؟ انوکساپارین خوبش است. به خاطر از اینکه دو خوبی داره. خطر خونریزی پیش مریض که لا مولکولار ویت هیپارین کمتر است که انوکساپارین. دواخواد کووید 19 دیدم که حتی انوکساپارین شارتیجش ایجاد شده بود. یک تعداد زیاد استفاده میکرد. و یک موضوع دیگه اگه هیپارین میتین باید دوامدار APTT مریض Activated Partial Thromboplastin Time چک کنیم. ولی اگه لا مولکولار ویت هیپارین میتی ای تقصیش نشد.
ضروری نیست که PTT مریضه چک کنید. دکتر صاحب یک دوای دیگه هم وجود دارد به نام فونداپرینوکس. فونداپرینوکس یا آنتیکواگولانت است. ولی هیچ فقط چی دارد؟ این فقط این قسمت زنجیر پنتاساکراید دارد. قسمت زنجیر پنتاساکراید. در کتاب بر شما نام گرفته. بله سر. بهتر. اگر مسئله آنتی فاسفولیپید سندروم باشه. درسته. یک واقعه داریم به نام آنتی فاسفولیپید سندروم. آنتی فاسفولیپید سندروم عضویت خودش آنتی بادی میسازه. چانس علاقه شدن پیش این مریضا زیاد از انوکساپرین میده. خب سوال امتحان دکتر صاحب اگر از شما پرسان شود آیا وارفرین میتونیم بتیم؟ بله ما وارفرین هم اجازه داریم. مونتا وارفرین به کدام شکل است؟ وارفرین خوراکی است. آفرین. در حالی که هیپارین، لامولکولار ویت هیپارین و فونداپرینوکس به کدام شکل هستند؟ زرقی. پلمونری امبولی واقع عاجل است یا یک واقع عادی است؟ عاجل. ما بر مریض خود چی شروع میکنیم؟ شکل زرقی رو شروع میکنیم. ولی ادامهش اگر وضعیت مریض استیبل شد باز به شکل چی پیش میبریم؟ خوراکی. دکتر وارفرین به خاطر عوارض جانبی به خاطر تراتوژن بودنش حاملگی آیا اجازه است؟ نیست. حاملگی اجازه نیست. دوای نوشان هم برآمده داره. مثلا یک دوای نو خوراکی است، دوای آنتیکواگولانت در مارکه ریواروگزابان. شنیدین نامش؟ کسایی که دیدن یک آنتیکواگولانت خوراکی است، اجازه داری از این استفاده کنی. ریواروگزابان یا در کتاب با شما اپگزابان، ادوگزابان رو یا نام گرفتم. در پاریش یا خود علاوه آنتیکواگولانت شد. میگه اجازه داری بر مریض دوای اینوتروپیک بدی. اینوتروپیک دوایی که قدرت تخلص قلب چی کنه؟ زیاد کنه. اگه عدم کفایه وجود داشته باشه. دوای ترومبولایتیک چی مانا؟ متوجه باش. ما اول آنتیکواگولانت که گفتیم آنتیکواگولانت دوایی است که از تبدیل شدن فیبرینوژن به چی جلوگیری میکنه؟ آنتیکواگولانت میتی که از بزرگ شدن اینمی ترومبوز چی کنی؟ جلوگیری. ولی او خود آنتیکواگولانت بود. دوای فیبرینولیتیک میتی که فیبرین چی کنی؟ نایس. ببین آیا کدام دوای آنتی چی؟ فیبرینولیتیک یا ترومبولایتیک هم میشناسید؟ در مایکروبیولوژی خوانده بودیم. آفرین استرپتوکاینز در افغانستان پیدا میشن ولی دوای نوشان المیپلیز در کابل نیست. با وجودی که واقعات امبولی در افغانستان هم وجود داره زیاد است ولی دوای قیمتی است. با او خاطر کسی دل نمیکنه که بیاره دوای قیمتی است. حتی بخاطر فکر کنم یک سال پیش من چک کردم در هند حدود 60,000 تا 50,000 پناه یک دارم و به خاطر کسی دل نمیکنه که دوار رو باید خب یک واقعی دیگه داریم، یک رای تداوی دیگه داریم برای پلمونری امبولکتومی. پلمونری امبولکتومی چی مانا؟ برداشتن امبولی. خب سوال دیگه دکتر اگر از شما پرسان کنن که بگوید اگر آمبولی متکرر باشد هیپارین و وارفرین برای چند ماه تطبیق میشن؟ 3 تا 6 ماه. بگوید سوال امتحان اگر مریض آفت سرطانی داشته باشد سوال متوجه باشه یا خانم حامله باشد کدام دوا برش خوب است دوافات سیف است؟ لامولکولار ویت هیپارین حیات باشد دوافات سرطانی و خانمایی که حمل دارن خوبترین گزینه لامولکولار ویت هیپارین است باید یادداشت باشه. یک راه دیگه وجود داره در که فلتر میماند. فلتر در قسمت انفریور وینا کاوا که ترومبوزایی که از اطراف وجود جدا میشه و طرف قلب راست برن مداخله جراحی است. درسته. مسئله بعدی مسئله آخری فرط فشار مزمن ریوی. فرط فشار مزمن ریوی چی مانا میکنه؟ فشار در داخل ولیز ریوی افزایش پیدا کنه. با وجودی که تداوی میکنیم برای چند ماه فشار بالا باقی مونه؟ 3 ماه. بالاتر از چند باشه؟ 25 میلیمتر ستون سیما. بله. در این واقع دکتر ما کارهای مختلف انجام داده میکنیم. تداوی انتخابی ما پلمونری اندارترکتومی است. اندارترکتومی چی مانا؟ اکتومی چی مانا؟
اند از کدام طبقه؟ اندوتل آرتری شیریان. این آرتریکتومی واقعی است که اندوتل جمع ترومبوزی که بالاش چسبیده اون را ساعت چی میکنیم؟ برطرف میکنیم. این بود بخش پلمونری امبولی. سبا ما آمده نمیتونم. روز دوشنبه بخیر آخرین درس تنفسی رو میخوانیم و بخیر خلاص. سبا درس هست استاد